وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. مضمون کو تعلق دو بعض کارکردگی اهل کتاب سره. اهل کتاب چی بس فینسو کسال مولد علم ترا خطاب کو پیغمبر لا خب بالاخره مراد نتن گاما توجه شدوگه آیا یران مزین مسونga یران ماتونga یران مزین مسونga یرد مختاسا یرد چون چیزیست یرد زیگوز مزیگسا الى الذین دمیونی طرف لکوین کارکردگی کلا دونش چی بس دونسوین اوتو نصیبا من الكتاب خوان شازده سون کتابی کنا چون پونچیک نصیب چیک یعنی کتاب تورات انجیل کنا زاسپاز ریخوان علم لبس من الكتاب زید یعنی بعض الكتاب یدعونا الى کتاب الله کوینز دعوت تنگلمیون لا یون شنگتی مشکلات حل با فیصلہ لنما کتاب الہی طرف لا لیحکم بینہم تا ان کے حکم با کوئی درمیان یانو خوب دی کا نزاع ہے رسول اعظم فقہ بارن کوئی نزاع ہے یونگت تورات انجیل یفتا آیا دی پیغمبر پہ علامات سانس دوگا من دوگا چیلو دین سون سے کتاب تورات انجیل مطالعات آئیت دین علامات سانس یوت پچیک سکر لغت جویا چی بید سكير لغة كسال مولى ثم يتولى ده نكون تولى يتولى يعني كلها يعني لغة فريق من أهل الكتاب يعني فريق منهم فريق من أهل الكتاب دي أهل الكتاب إن فريق خشيك حق ظاهر سونسنا وهم معرضون في دي عراض به ونا توراتك پیغمبر علامات يا غاتيشي زوغا سلسنا لقبا كبس سلچا لقبو تنمنه تونگ ده oduu tolbed di thong mana ilm yo tenchi di پیغمبر پیون سے ان تزر به کجا چنچ اعراب ده یون اهل کتاب کار کیږي ذلك بانهم قالوا دو دې فارزین و ني کتاب کوي کنه هنتس اعراض باز یوجانی دینی کتاب کو پنجاس روز واسه قیامت لگرفتاری اون چین زر بنا کنید دولا جواب چی زرد ذالک بانهم دیودین کنید زرد قالو کنید چی زرد لن تمسنا النار جهنمی من غتان داخل سنسه لوشمن من فوق لوشمن الا ایام معدودات الا جاچی کچی جهنمی غتانو یا چی چو یعنی سنته چو سستان آخرت عذاب کو همیشه غتان اهل کتاب من جهنم یالو شمین کی دی پیغمبر پر انکار بس دی حق زوایا بس خوب حق چه زوایا بس خالی بس بگه انجام کچی نتان جهنم یالو سو دیگه آزاد چتین زره دی تو پیره بانا دی تو نام اقول سپرازل و شروع بجیه چیزی رد کنید لن تمسنا النار نتان جهنم یا فاصل شمین الا ایام معدودات الا نتی دی گناه پی حسابی کا یا کلمان حقایق بسوی کا چون پون معدود جخت کچی سا لیکن دین سے بهشن شجین زره اودن دا فکری کدو گد وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون وغرهم ها دوكافو غر غرور يعني غرهم كوين كدوكافو كنتي دي چوس بيان كنتي دي يهود نصاري آييني مطابق ها دوكافو ما كانوا يفترون كنتس نان لا افتراء نرزوني نسبت كدريان زير كوله كوله كنتان يا كنتس دسيسفروني دوكيان تاسه مبتلا عذاب ابدی شجاع فاعل بما پوچھتا ہمارا ٹھیک چلتے ہے غرهم بمفعول ما كانوا يفترون صله موصول سون صدا فاعل غر ها مغرور و کفوق بس گرفتار ان کان بوده کنتز افتراء کیز برزونی کا نسبت تنخنیریا سپرونیز بس گرفتار ان سوزی تورات یعنی یاد زیر نسبت لمرکان جزرچا انجیل یعنی یاد زیر نسبت تمام مرکان جزرچا حقایق میزرچا دیوز بس گرفتار کنتی چوس
فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. پس فكيف چی حالتی چارگوز تهدید بده یهود نصارا بنله چی حالتی چارگوز اذا جمعناهم وقتی که ما خدای ذات هم ریاض نفس جمع بسکنو هم کنتی در اون کنقا برونیانت سانسه لیوم لا ریب فیه دجاق بیان که دجاق بیان شک چک منمید یعنی قیامت دجاق بیان کن از کنو موقف حساب و محکمه عدل الهی که کن منه چی شچین و وفیت کل نفس گا نفشیه وفا بس جزات هبچین ما کسبت کرش چی کسب بسدنا نورو بسدنا نوری جزا غنی بسدنا غنی جزا اوده وقت بیانو و هم لا یظلمون کوئی که ذره برابر تل توس ظلم چجا من پس دی سپا یهود پونی کارکردگی اشاره است و آی اهل کتاب یهود نصارا آیه بعدی پوله گانا برکت چند آیه چی گاسو چی مشکلات یدنا مال مجربا غای روایت یعنی بلون مگونا دی آیه پو مامو تلاوت بزره دو دی آیه پو ہے دی آیه پو تک آیه چی اصحابی منظومه روایت قل اللهم مالک الملکی یارز کسال مول ثابت ده دعا باز اللهم یا سبحانشی بیارن مالک الملک دی سلطنت یو کن گنمی سلطنت پو سلطنت گنمی کا یاری بادشاہی پو تو سے یارن او ده سلطان گنمی سلطان پو یارن تو تل ملکا یاره سلطنت شازده بچاز این منتشا و یاری اراده گرسخان بلا سلطنت تنگید نبوت تنگید امامت تنگید چی تنگید و تنزع الملک من منتشا یانا گرسخان ریکنا دی سلطنت ملک پو نازع بسه کوغید یعنی قدرت پو معفوق مطلقا قدرت چگیود و تو عز منتشا یعنی اراده تعلق سنخان بلا عزت و احترام چه چگید عزت شازده بید و تو ذل منتشا یعنی اراده سنخان الله ذلت آنچید پس عزت نه ذلت نه مال نه دولت گاما خدای لغدو مقام ندیون گاما خدا شزده بچینسو بیادی کل خیر یعنی قدرتی لغا تمام خیر و برکات یود انکا علا کلی شیء قدیر یعنی ذات کو تمام شیء گامی کا مطلقا یعنی قدرت کو شامل یود قدیر این یعنی قدرت کو مطلق این زگاق پمینین می قدرت تولج الليل في النهار اصل تولج ولج عنده ولج يولج ولج يولج ولوج الروح جيش جوكس با تنشيوت لفشولا ولج الروح سوسنا سقط كتوشانا قران حكم سقط بانا ولج الروح بتسنان لا سقط بانا قران حكم دي بحث ديان شان ديان تولج الليل في النهار خدا سن بکنه نیمه ها چوگه نیمه ها کنسه سن ها چوگه یعنی چی؟ یعنی خدا از نظام خلقت بیان دیوز اخشیزه است گاه باید سنی پید چیزو نیمه ها تانسکن تو سن بکنسه چوک چچا گاه فصول کچی هنو نیمه کنه سن ها سن ما تامتون نیمه رینسه سن کنشه گاه سن کنسه نیمه رینشه دیوزو دنیا آثار دی تگوینی آثار رونیانه چی این یو خداوند عالم دی نظم بودی اخشیه چوسه خودین گاما خداوند عالم حکمت و قدرتی کا آیا و دلیلی لہذا آیا پر قسم مولد تولج اللیل لیل پو دخول سونس جوکست فی النهار نیمه انو خب لیل نیمه کا دو جوکست نیمه رینس برگوز لیل پو کم ریچارگوز مثلا بعض فصولیان دیو چید و تولج النهار فی اللیل دیو مسئول النهار پو کنس لیل بیان داخل چانه نیمه کم چارگوز سن پرینگ موری چارگوز بعض فصولیان دیو چید و دیون تولا خدای قدرت نما چیز دیوین و تخرج الحیه زنده موجود حی کینس کمت من المیت حیات میں پیچیشی کنا
فرض با مثال انسان دی نطفه انسان کنان ذاتن مایا چیشی گد چی ده ما اپی کنا دی تو عقل و شعور و درایت دی موجودات کا تفین سے کیوں ہے گاہ روایت یود میت کنایه این کافر لا حی کنایه این مؤمن لا کافری ناسلیانا مؤمن بین سے یوں ہے ها اپوشوی ناسلیانا جناب محمد ابن ابی بکر بین سے یوں دی تو بے وتخرج الميت من الحي گاہ میت خارج سون سے الحي طرفنا جناب نوح چو دو تو بین سے یوں مثلا وترزق من تشاء بغیر حساب خدا رزق روزی سخشزده بید ونا اراده سنخن الله یان تیکسکار چگمید با بغیر حساب چارن چمین تو تیکسکار مید با لا يتخذ المؤمنون كافرين لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمن دیو خداز غتا نهی بید مؤمن سغا لمؤمن کن کنتز دیو تو رابطه مباس کافرون رانسوسی دوست جسه یعنی کافر لدوست مباس گا اینن مؤمن سنسی مؤمنی برادری و برادری گین کافر کو جمچو سوسه رانشو شجمین شنکو سوسه گو کیسی زمین گتی ضرور مثل من دوگا لهذا كسل مولد لا يتخذ المؤمنين مؤمنون يزديزو أخذ با ميرغوس أخذ ما باشي أشي ما باشي چي كافرين كون رانسوسي فرز أولياء دوس ناصر دوس مچوز من دون المؤمنين رانسوسي فون مؤمنون اگر چوخ سكيورينا پس اتحاد چك دوشي الفت چك جانا مؤمن is مؤمن سوسي باريانو جاق پرگوشين سو ومن يفعل ذلك قاسو چیز دیتا پبانا مؤمن نسکیوره کافر نا دوست بسه کافر نا رابطه بسه کتو جاغنا فلیس من الله فی شیء ده انسان الله خدای چی دیان جان نظر چی رحمت چی چی خواه چجا من الا ان تتقو منهم تقا مگر اینکه استثناء سون کافر نا دوست چه اجازه کلید ده اجازه پوچین مؤمن لا نفس جان کا خطرہ سون سے تقی شکل کا مؤمن نیز کافر نہ دوستی بار گوشا ضرورت سون کو ضرورت یعنی بچو قرآن چک اما اختیار ہیں مباز الا ان تتقوا منهم الا ان کنتز رانسوسو بچائی با من الكفار سیدنا توقا یک نام نو سپر چی اعتباری که خواه سلم و اشتی تا چو قرآن چکین دوزا استثناء سون ويحذركم الله نفسه خدای ذات متعال فیقوز کنتا همیشه اجیکستن کنتی نفذ کن لا ہے یعنی دی توس لازم باز حالت اختیار کفار لمحبت دوز مجوزره کونت رابطه تیز مجوزره و اسائر محرمات و نیچی دیگنا خداز تحذیر بید و الى الله المسیر خداوند متعال طرفی لا نتن لق پی جاگو خدای طرف لئین قل ان تخفوا ما في صدوركم او تبدوه يعلم الله یہ حبیب پیغمبر یارز کسل مول قل خطاب حضرت لشانہ یارز دیمین لکسل مول ان تخفوا ما في صدوركم اگر کنتس نی نمگوس پیان کنتس سانسی چیز یخص یود نا نیت چی یا نورو یا غونی سنبک تنگن یود نا او تبدوه یا نمگوس پیان مجاق پا بہر لپھنگ سی چی بین زیرن یود نا ده سر و اشکار گامی کا یعلمه الله خدا العلم یود خدا یعلم السر و النجوائین این گامی کا خدا العلم یود و یعلم ما فی السماوات علم خدا دیزو اینکه خدا العلم یود دی سماوات و نیانو چی یود چی اسرار یود زربو و ما فی الارض دی سیکا چی یود چی اسرار و سر یود زربه کا والله على كل شيء قدير خدای ذات متعال فیقو قدرت کامله یود کچن اشی بین تمام اشیائی که کود یود اللهم صل على محمد و